بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوندی که بسیار بخشنده و بی نهایت پوزش پذیر است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز و گرامی، مادران و خواهران عزیز، الحال در این لحظه که من قرار دارم، به خواهش این برادرانی که نزد من آمدند و خواستند که چند سوال هایی که پیشم بود من برای اینها جواب گویم، از بس که وقت ما فراهم نیست و امکانیت زیاد سوال ها را جواب گفتن نیست، به خاطر اون که آمدگی اینها هم بیهوده نشود، بیفایده نشود و اینها هم دست خالی بر نگردند، زیرا از راه دور آمدند. خواستم یک چند سوال هایی را که در دقیقه های اندک گفتم که برای خاطر وقتی کم بودن من به شما جواب میگردانم. انشاءالله وقتها که اگر فراهم تر شد و وقتها انشاءالله که بر ما دست داد، من برای شما در بیشتری از سوالهاتان جواب میگردانم. الله مهربان بسیار سپاسگزارم که خداوند این لحظه هایی را که بسیار لحظه های پرثواب و لحظه های بسیار قیمت و یک حالت هایی که از دیدار یکدیگر، از سوال ها و جواب ها یکدیگر برخوردار می شویم، برای این لحظه ها بسیار الله مهربان سپاسگزارم و از خدای مهربان دعا میکنیم که خداوند باز هم برای این سوال و جواب، برای این پند و نصیحت ها شرایط ها بسیار فراهم شود و از الله مهربان دعاگوی او هستم که بعد شنیدن این پند ها و این مصلحت ها خداوند باز هم محبوبیت ما و شما را به سوی دینش زیاد بگرداند. یک قصه از جناب مولوی جنونی به یادم آمد. میخواستم در آغاز این سوال هایی که من برای شما جواب میگردانم برای شما خوانده دهم و آن چیزی را که حضرت برای ما در داخل این مصرع ها گذاشته است تا از اینها ما و شما پند بگیریم. حضرت میگه چونین نقل است اندر ساعتی روز، جنید اندر ره میرفت با سوز. بناگاه دید آن ملعون شیطان، به مکاری شده چو طفل عریان. جهت در گردنی هر کس سواره، جنید انداخت سوی او نظاره. بگفت ای لعنتی شرمی نداری، که خود را بر سر مردم براری. برادران عزیز، جناب مولوی میفرماید، جنید الله بغدادی میگه شیطان که خودش در هر صورت برادرای عزیز تبدیل داده که میتواند، میگه شیطان خودش به صورت یک کودک گردانده بود و مردم از بس که در گویم طبع ما و شما و در قلب ما و شما که بسیار نوازش کودک وجود دارد، میگه هر کس برداشته و بوسش میکرد و هر کس با موافق خودش همون کودک نوازش میکرد، حالان که این کودک میگه همون شیطان بود. وقتی جنید که میگه بنده بسیار گویم قلبها که پاک بود، بنده های با خدا که راست بودن، میگه شناخته شد، و طرفش گشت گفت، بگفت ای لعنتی شرمی نداری، که خود را بر سر مردم براری. گفت هیچ شرمت نمی آید، تا از نزد خدا مردود شدی، ملعون شدی،
مرجوم شدی، با آمده از پشت همین فرزند آدم تو همه قدر قیمت از دست دادی، با آمده در گردن همین بنده های خدا سوار میشه. برادرای عزیز، ابلیس به جنید بغدادی چی جوابی گفت؟ بگفت ابلیس مردم نیست اینها چو گاو و خرچران در روی دنیا، بود مردم همان قومی جگر ریش که رای حق پرستی کرده در پیش، که من دایم جگر خونم ز ایشان، ز زود و طاعت و آن خلق ایشان. برادران عزیز، ابلیس چی جواب گفت؟ گفت جنید اینهایی را که من سوار می شوم اینها را تو مردم نشمار. گفت اینها چو گاو و خرچران در روی دنیا، گفت اینها از زمره مو گاوچرانا و خرچرانا هستند، بود مردم همان قومی جگر ریش که رای حق پرستی کرده در پیش. گفت مردم من اونهایی را میشمارم که مثل تو برین نفرهایی که من میشناسین، من هر زیلی که خدمت کنم مرا میشناسین. مردم آن کسانی هستند که همیشه اونها قلبهای پاک دارند، اونها زبانهای زیبا دارند، اونها معامله های خوب دارند، اونها الله مهربانشون میشناسند. از خدای مهربان خواهان هستم که خدا ما را از زمره همون مردمانی بگرداند که حقیقتا از نیرنگ ها و از بدبختی های این ملعون این ابلیس ما آگاهی داشته باشیم. ما را خدای مهربان از زمره بندگان بگردان که همیشه پایبند عبادت تو باشیم. در هر یک حاضر و ناظر خدای مهربان همیشه در پیش نظرمان تو را تصور کنی. و الله مهربان گذشتگان ما رحمت و مغفرت کن. خدایا بیماری ها ما شفای کامل ده. خدا ملک و مملکت ما آباد و زیبا بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحیم برحمتك یا ارحم الراحمین. برادران عزیز و گرامی، میایم به سر یک چند سوالی که از بس که وقتم گفتم که زیغتر است، تنگتر است، من برای شما بعضی جوابها را یا سوالها را جوابهاش میگردانم. اینجا یک سوال برای من آمده است که بابای حاجی آیا در اسلام یا در شریعت شهیدها چند قسم می شود؟ من برای شما از حدیث امام بخاری می خوانم که شهید چند قسم می شود. باب بیان شهدا هست. در بیان شهدا میگذرد. عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يمشي بالطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له. میگه حضرت ابو هریره میگه زمان یک مرد میگه از راه میگذشت و یک خاری را که به سر راه افتاده بود میگه دور انداخت و خداوند باز شکرگزاری کرد. میگه الله مهربان در مقابل این کار خیرش این الله مهربان در حال میگه گناهاش را بخشید. ثم قال الشهداء خمسة المطعون والمبتون والغریق وصاحب الهدم والشهید فی سبیل الله. برادر عزیز، بعد از آن میگه پیامبرمون چی گفت؟ گفت که شهدا شهیدها 5 قسم میشن. یکم المطعون. مطعونش برادر عزیز چگونه گفتیم که مطعون همین وبا را میگن، یعنی خوش به حال آن بندگانی که در این بیماری برادر عزیز این دنیا را پدرود گفتن. چگونه که حدیثی که بسیار مشهور و معروفی که از زبان
بسیاری از داملاها شنیدیم الطاعون شهادت لکل مسلم، وبا هر کسی را که از بین برد او به درجه شهادت دنیا را پدرود میگه. یک نوع شهید برادران و خواهران عزیز انمین است که وقتی انسان از همین بیماری میگذرد او درجه شهید میبرد. دو، والمبتون، کسانی که برادران عزیز با گوییم که شکم درد ای دنیا میگذرند، یعنی کسانی که بیماری شکم درد میشوند و با همین بیماری از دنیا میگذرند، اینها هم درجه شهادت میبرند. سه، والغریق، کسانی که در آب غرق میشوند. این غرق شده های در آبم این سیوم نفری هست که درجه شهادت دارد. و صاحب الهدم، یا کسی که زیر یک امارت است، زیر یک دیوار است، زیر هر چیزی که میماند، یعنی در زیر همون هر چیزی که نباشد وقتی باقی میماند و در همونجا جان به حق تسلیم میکند، او هم درجه شهادت میبرد. پنج، و شهید فی سبیل الله، پنجم شهیدی که اونها در راه خدا کشته میشوند. این پنج نوعی هست که برادران و خواهران عزیز که گوییم شهیدها با پنج قسم تقسیم میشوند برای شما گفته گذاشتم. اینجا یک سوال دیگر هم آمده است در باب همین طلا. مقصد آیا همین طلاهایی که در دست زنهای ما یا در دست مردهای ما هستند و گوییم اندازهشون یا حجمشون به چند مقدار برسد که از او ما زکات میتیم. یعنی خواهرای ما، مادرای ما، هر کسی که برادرای عزیز گردنبند دارد، دستبند دارد، گوشوار دارد، غیر همون دندانهایی که مثال در دندانشون هست، یعنی گوشوار و دستبند و دیگر گوییم طلاواری که مادرها و خواهرها دارند از 85 گرم خب تا حتی 90 گرم هم در محمود الفتاوا و دیگر کتاب ها در بابشان بسیار در مسئله وزن ها و در مسئله مقصد چی مقدار بدنشان چند نوع آمده است، لیکن از همین 85 گرم گوییم آغازش بالاش تا 90 گرم، یعنی از 85 گرم طلا اگر کدام شما داشته باشین 2.5 گرم باید که زکاتین می شود که مقصد همون 2.5 گرم با پول بازار می گردانین، چه مقداری که شود باید زکاتین. لیکن در خانه اگر ظرف های طلایی داشته باشین، اگر به نیت تجارت باشن، از اونا هم وزن میکنین که اگر به همین وزن رسد شما زکات میتین، که اگر به این وزن نرسد شما زکات نمیتین. یا به مقصد زیباگی خانه باشد، اینجا هم زکات داده نمیشود. دیگر از نقره هم گفتن از طلا 20 مثقال است که برابر به 85 گرم میشود، لیکن از نقره مقصد 200 درم است که برابر به 595 گرم می شود. از 595 گرم نقره 15 گرمش باید زکات داده شود. دیگر در اینجا سوال کردن که مسئله تهجد مقصد چند رکعت است، حکمش چیست؟ برادرای عزیز و گرامی، من قبلا در گردی نماز تهجد برای شما معلومات دادم که نماز تهجد چگونه که سر و صداهای بلند شد که گویا که پیامبر نازنین من فقط و فقط در رمضان همون 8 رکعت تهجد می خوانده است. دیگر مقصد یگان نماز مثال بغیر همون 8 رکعت تهجد نمی خوانده است. حال آنکه مقصد نمازهای رمضان پیامبر عبارت از 2 نماز بود، هم نماز تراویحش بود، هم نماز تهجدش بود که من در برنامه پیشتره کمی بیان کرده بودم. ولی از 2 نماز در یک شب هم که در گوییم که اسنادهای حدیث به حسن و به جید می رود که در یک شب 2 نماز هم بود، یعنی نماز
намози таровеҳро мехонданд, бо омада қисми охири шабда чикор мекарданд? намозҳои бо таҳаҷҷудшона мехонданд, ки ира ҳатто дар суннани абу доудам ҳамон албоние ки гӯем ҳатто болотар аз ҳамаи бузургоу аз ҳамаи олимо медонанд, ҳамон ҳатто исноди дар як шаб ду намоз хонданам саҳеҳ мегӯяд. бародари азиз, зин лиҳоз яъне ҳатто даъвоҳо буд ки пайғамбар дар рамазон ва ғайри рамазон аз 20 ракат гӯё зиёд намехондааст, аз 11 ракат зиёд намехондааст. ҳолон ки мо аз ҳадисҳо собит кардем ки ҳадиси 1147 имом Бухорӣ агар ба 11 ракат рафта бошад аз ҳазрати Ойшаи модармон, бо ҳадиси 1170 худи бо ҳамин имом Бухорӣ инҷа бо ба 13 ракат рафт аз худи Ойшаи модармон. бо ҳадисе ки ҷаноби имом Бухорӣ аз Абдулло ибни Аббос овард, инҷа бо ба 15 ракат рафт. бо ҳадисе ки гӯем иснодша саҳеҳ мегӯянд, ҷаноби имом Аҳмад дар муснадаш меорад, ки аз Ойшаи модармон пурсиданд, ҳазрат аз 7 ракат оғоз кард, ки намози шаби пайғамбар 7 буд, 9 буд, мақсад 4 таҳаҷҷуд мехонд, 3 витр, 6 таҳаҷҷуд мехонд, 3 витр, 8 таҳаҷҷуд мехонд, 3 витр, омада то 13 рафт. аз ин лиҳоз намозҳои шаби пайғамбар, бародари азиз, бин ҳатто вақте ки Ойшаи модармон мегӯяд 4 ракат мехонд, аз зебогӣ намозиш мара напурсед. Абдулло ибни Умар ки ҳадиси муттафақун алайҳ аст, пайғамбар гуфт салоту лайл масна масна, намози шаб дуракатай. унҷа 4 раката буд, инҷа 2 раката аст. барои ҳамин бародари азиз, инҳоро аслан мутахассисҳо ҳал мекунанд. мутахассисои мо Абу Ҳанифаву мутахассисои мо имом Молику имом Шофиӣ аллакай ҳалли инҳоро карданд. мо дигар эҳтиёҷи ба ин гӯем овозаву сарусадову фалони шайх инта гуфту фалони дигар инта гуфт, мо дигар ба ино эҳтиёҷ надорем. мо дарк кардем, мо фаҳмидем, моҳо хондем алҳамдулилло ки намози таҳаҷҷуди пайғамбар аз 2 ракат сар мешид то 12 ракат. ҳар касе ки агар хонад метавонад 2 ракатам хонад, метавонад 4 ракатам хонад, метавонад то 12 раката мақсад намози таҳаҷҷудро хонад. баъди ӯ 3 витри воҷибам ба 15 ракат анҷомш диҳад, ки айнан кирдори пайғамбар аст. бинед аз ҷамъи ин қадар ҳадис, худо раҳмат кунад азизои мора, бузургои мора, ки чӣ қадар меҳнатҳо карданд, дар байн ҳадиси бисёра мегузоранд. онҳо ки мутахассисанд, онҳо ки олиманд, аз байншон ҷудо карда метавонанд. барои ҳамин ҳар чизеро ки мақсад имрӯз исботи худша ёфтааст, ҳалли худша ёфтааст, бародарои азиз, дигар саротона гаранг накунед. дигар алҳамдулилло масъалаҳо ҳалли худша ёфтагӣ аст. тамом ҳамон тарзеро ки барои шумо расониданд бо адресу бо ровиҳош, шумо дигар тавфиқ ва пойбанди амал шидантон дар кор аст. барои ҳамин боз таъкид мекунам, ҳар касе чизеро намедонед, намефаҳмед, бародарои азиз аз пеши худ ҳарчӣ нагӯед. вале бинед дар як масъалае ки мақсад моҳора ку саволҳо зиёдай. ҳар саволе ки бар ман мешавад, бе ин барномае ки ман барои шумо додистам, ба телефон ҳамин рӯзҳо агар муболиға нашавад, то 50 то 100 аз ӯ камтару зиёдтар ман дар суолҳои мардум ҷавоб мегӯм. иншоалло сухани мара ҳар касе ки шунавад шояд тасдиқ кунад ки манам савол додум, ҷавоби саволма гирифтам. барои мин яке аз саволҳои бар ман дода буданд ки мақсад оё ҳамин мардуме ки деҳқонӣ мекунанд, яъне дар заминҳо картошка доранд, пиёз доранд, сабзӣ доранд, ҳар чӣ доранд, оё барои инҳо мақсад гирифтани рӯза ё хӯрдани рӯза чӣ гуна аст ҳукмуш? бародарои азиз ва гиромӣ, ҳар масъалаеро ки ман барои шумо мегӯм, ман барои шумо бин ҳатман ишора мекунам ки фалон соҳиби китоб гуфтааст, фалон олим гуфтааст,
او را من نگفتم که مقصد من خود من خجالت حس کنم. من از نام صاحب کتاب به گوش شما میرسانم برادر عزیز و گرامی. اگه شما امروز مثال احتیاطکار شدین، شما امروز اگه به تقوا شدین، شما امروز اگه مقصد خدا ترس شدین، ما در این مسئله و مسائلی که جواب میگیم آیا ما اندیشه مردن و اندیشه سوال و جواب پیش خدا را نداریم؟ این معنای امر دارد که یعنی شما گویا که در این مسئله از خدا میترسین، ولی ماها که در فتوا دادن از خدا نمیترسیده ایم. پیامبر میگو من افتا بغیر علم کان اثم علی من افتا. کسی اگر به علم فتوا میتید ضرر همو فتوا بر جان او است. ما الحمدلله رب العالمین هر چیزی که میگیم اشاره میکنیم که فلان صاحب کتاب یا فلان عالم در همین باب فلان مسئله را گفته است. برای این بعضی مردمی که شما اجازت دادین، شما مردم خوردنش رخصت دادین، اینا همه دهقانا خوردستن. من برادری عزیز کسی میخرد نمیخرد در این یگان مسئولیت ندارم. من سوالی که میشود از هر بابی که باشد خوانده باشم، علمش داشته باشم، جوابش میگم. نداشته باشم همون وصیت حضرت علی که هر کس میدید چی میگفت؟ میگو بچه اگر سوالی را که ندانی بگو نمیدانم. منم اگر ندانم میگم نمیدانم. لیکن از بعضی همین انسان هایی که برادر عزیز، از بعضی همین انسان هایی که فتنه میاندازند، باور کنید قلبه هاشون سیاه هست. از بعضی انسان هایی که دروناشون در نفرت دارن، بین همه از روی بدبینی است. از بعضی هایی که همین خیلی مقصد و نیت های ناپاک دارن، نه که دهن روزدار دارن. همون بعضی دهقانی که روزش میخرد در زمین کار میکنن از زمینا در بالاتر و بهتره. خدا رحمت کند حضرت رومی را میگفت آدمی را نه بریشو نه به نطقو نه به جان، توتیم نطقو بوزم ریشو خرم جان دارد. آدمی را به این بهانه میتیم. کس نمیداند در این بحری عمیق سنگریزه قدر دارد یا عقیق. چیزی را که کتاب خدا، چیزی را علما اجازت دادن، ما چه حق داریم که برادر عزیز در نسبت او مقصد ایراد بگیریم یا کمبود بگیریم؟ من همین باوری دارم برادرای عزیز. ولی بین من یک روز نان خری رفتم در پیش همون نانپزها که روزدار بودن بیچاره، تا نصف روز کار کردن مقصد میخواستن ترک کنن. مردم بسیار جمع شده به سر او را سیاست داره. شما نان نمیپزین، شما نان مقصد زیاد نمیکنین، ما بگایی چی بخوریم؟ ولی ببینین ماها روزه داریم، میریم به سر اونها را سیاست میکنیم که یعنی تو مقصد چرا نان نمیپزی که ما بگایی مثال نان مونه بیاییم بخوریم؟ من باوری دارم برادر عزیز و گرامی این گپ ها را من که همش غرض میدانم، همه اینها را میدانم که اینا از روی بدبینی هست. لیکن افسوس که بسیار یک مفکوره تنگ داریم. افسوس که برادر عزیز فهمیش کن بسیار فهمیش لنگه. برای همین خاطر در مسئله که علم نداری برادر عزیز و گرامی هیچگاه مقصد بحث و مناظره نکن. به همون مقدار فهمیش خودت خب نمیدانی بپرس. پرسیدی جواب گرفتی، مرحمت مثال توفیق داری عمل کردن بگیر. از این لحاظ من مسئله تهجد هم برای شما روشن کرده گفته بودم. ولی نماز تهجد برادر از 2 رکعت آغاز می شود، بالاش 12 رکعت. حکمش اینها خب نمازهای هستن که نمازهای مندوب میگیم یا مستحب میگیم، خوانی ثواب میگیری، نخوانی گناهگاری ندارد. لیکن در اینجا یک نکته را من گویم، ولی بسیاری برادرها میگن که برای نماز تهجد خواندن باید دست پیر بگیری. اینش برادر عزیز گپی زیادی است. این گپی زیادی است که تا دست پیر نگیری تو نماز تهجد خواندن میتونی. اگر تو مثال رفتی نه دست پیر گرفتی
پیری تو دستی کی را گرفته بود؟ یک حدیثی روشنی زیبایی خوب از پیامبر نازنین ثابت که ما را راهاش نشان داد، وقتش نشان داد، طرزش نشان داد. دیگر چی حاجته که من رفته با یک آدم دیگر تا اجازت نگیرم نماز تهجد من خواندن نمیتونم. اینهاش برادر عزیز گپ های زیادتی و گپ های مثال به علمانه هستند. لیکن اینجا یک چیز من دیدم، برای همین من نویسنده گرفتم. در حدیث ابو داود حدیث 5085 میاد که میگه حضرت میگه شریک حوزنی پیش حضرت عایشه مادرمون اومد، گفت همین پیامبر نازنین پیش از اونی که تهجد میخوان چی میگفت؟ حضرت عایشه گفت که انا شریک حوزنی را گفت حضرت گویا سوالی کردی که تا امروز همین سوال هیچ کس از من کردگی نبود. بعد حضرت تعلیم داد کسای تهجد میخونین همین را در ذهنتون بگیرین. میگه پیش تهجد 10 بار الله اکبر میگفت، 10 بار الحمدلله میگفت، 10 بار سبحان الله و بحمد میگفت، 10 بار سبحان الملك القدوس میگفت، 10 بار استغفر الله میگفت، 10 بار لا اله الا الله میگفت، 10 بار دیگه اللهم اینی اعوذ بک من ضیق دنیا و ضیق یوم القیامه. انا میارم میگفت. بعد از همین برادرای عزیز و گرامی پیامبرمون نمازی تهجد چه میخوان. همین طریقی درستی تهجد برادرها و خواهرای عزیز همین است. اینجا یک سوال دیگه آمده است که اگر زنک حامله دار باشد شوهرش او را طلاقش کند، بعدا همین زن وقتی تولد میکند تولد میشود بچه، آیا میگن که همین بچه تولد شد طلاق میبره؟ یعنی طلاق های بین میبره، همین حقیقت دارد؟ نه، این حقیقت ندارد. خواه بچه میکند، خواه دختر میکند، خواه دو بچه میکند، هر چی کند نکند طلاق در جای خودش باقی ایستادگی است. با تولد او در طلاق یگان تغییرات خواهرای عزیز وارد نمی شود. خدای مهربان ایمانتون کامل کند، خاتماتون بخیر کند. از بس که گفتم وقتا بسیار تنگ بود و این برادر که راهی دور آمد و از ما خواهش کرد که خواهد یقل 1-3-4 سوال من جواب گردانم، من برای شما اینها را جواب گفتم. خدا خواهد یک وقتی فراهمتر میام بیشتری سوال های شما را جواب میگردانم. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.